سلام و درود و خوش آمدید به کانال یوتیوب آتنتیک ایران. در این ویدیو قصد دارم به یکی از مهمترین بخش‌های سفرنامه ژان شاردن بپردازم. شاردن جهانگرد فرانسوی قرن 17 بود که چندین سال در ایران عهد صفوی زندگی کرد و به مطالعه عادات، اخلاق و ویژگی‌های مردمان ایران پرداخت. از ویژگی‌هایی مانند مهمان نوازی و مهربانی بگیر تا خصیصه‌های ناپسندی مانند دروغگویی، ریا و تزویر و چاپلوسی را با نگاهی تیزبین و دقیق توصیف می‌کنه. جالب این که توصیفات تلخی که شاردن بیش از 350 سال پیش از اونها صحبت می‌کنه گویی حال و روز جامعه امروزی ایران است و با گذشت قرنها نه تنها کمتر نشدند بلکه به نظر میرسه ای بسا بیشتر رواج هم پیدا کردند. سفرنامه شاردن با عنوان فرانسوی Voyage de Monsieur le Chevalier Chardin en Perse به معنی سفرنامه شوالیه شاردن به ایران در سال 1335 توسط انتشارات امیرکبیر به کوشش محمد عباسی در 10 جلد انتشار یافت و مطالب این ویدیو هم برگرفته از این ترجمه است. لطفاً تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. مطمئنم از توصیفات دقیق این جهانگرد فرانسوی از فرهنگ ایرانیان آن زمان، به ویژه از رذایل اخلاقی و رفتاری مردمان آن زمان شگفت زده خواهید شد. از اینکه ویدیو را لایک و همرسانی می‌کنید بسیار سپاسگزارم. اخلاق و عادات ایرانیان. خلقت ایرانی بالطبع زمخت است. این نکته از مطالعه خصوصیات گبران یا زرتشتیان که پیشینیان ایرانیان باستان هستند به حقیقت می‌پیوندد. افراد این جماعت بدگل، بدهیکل، سخت پوست و تیره رنگ هستند. در ایالاتی که به هندوستان نزدیکتر است نیز همین حکم صادق می باشد. سکنه این قبیل ولایات در بدهیکلی پای کمی از گبران ندارند، چون فقط از میان خودشان همسر می گیرند. ولی در بقیه مناطق امپراتوری ایران، خون ایرانی در نتیجه اختلاط با خون گرجی و چرکسی بسیار خوب گشته است. چنان که معلوم و مسلم می باشد گرجیان در زیبایی و وجاهت، قهرمانی و شجاعت و نیز در زنده‌دلی و نشاط و لطف و مهربانی و عشق و شکفتگی شاهکار خلقت به شمار می روند. در ایران تقریبا هیچ فرد عالی مقامی یافت نمی شود که از مادری گرجی یا چرکسی نزاده باشد. حتی شاهنشاه از جهت مادر گرجی یا چرکسی است و چون که بیشتر از 1 سال است که این اختلاط و امتزاج آغاز یافته، جنس زن نیز به مثل مرد زیبا گشته است و بانوان ایرانی زیبایی بسیار و قد و قامت رعنایی یافتند، اگرچه در زیبایی به خوبرویان گرجی نمی رسند. مردان ایرانی به طور کلی بلندقد و رشید، سرراست، گلگون، متین، صبیح الوجه و وجیح المنظرند. اعتدال آب و هوای اقلیم و پرورش قانع و بی پیرایه اجتماعی در زیبایی اندام ایرانیان تأثیر کمی ندارد. اگر اختلاط و امتزاج سابق الذکر صورت نمی گرفت، اعیان و اشراف ایرانی زشترین افراد تمام عالم بودند. برای آنکه این جماعت اصلاً اهل سرزمین هایی هستند که ما بین دریای کاسپیان و چین واقع شده است و ترکستان خوانده می شود و سکنه این حدود بدمنظرترین افراد آسیا و از حیث قد و قامت ریز و درشت، دارای چشم و دماغ چینی، صورت پهن و عریض و رخساره زرد و سیاه سخت نامطبوعی می باشند. فکر ایرانیان نیز به مانند جسمشان لطیف و عالی است. ایرانی ها دارای تفکری زنده و سریع و ثمربخشی می باشند. استعداد وافری به علوم و هنرهای زیبا و صنایع دارند و نیز اشتیاق بسیاری به اسلحه دارند. دوستدار افتخار و خواهان فخر فروشی که صورت کاذب آن است می باشند. دارای طبیعت نرم و سازگاری هستند. مهربان و نجیب، معقول و بسیار مؤدبند.
تمایل شدیدی به شهرت و تجمل، اسراف و تبذیر دارند و به همین جهت از اقتصاد و تجارت محروم می باشند. اما ایرانیان به مانند دیگر خلقت‌های جهان دارای افراد بسیار هنرمند و مستعد بالطبع می باشند. ولی در میان مردمان عالم هیچ قومی به قدر آنان استعداد طبیعی خود را فاسد و تباه نمی سازد. ایرانیان نسبت به اموال و دارایی، آلام و مصائب زندگی، امید و نوید، بیم و وعید آینده بسیار فیلسوف و بی‌اعتنا و خونسرد می باشند. اندکی خسیس و دخل را فقط برای خرج کردن دوست دارند. استفاده از حال را مد نظر دارند. از هر چه که می توانند تمتع می گیرند و هرگز غم فردا را نمی خورند و نسبت به آینده خیشتن را به مشیت الهی می سپارند. توکل و تسلیم مطلقی در مقابل سرنوشت دارند و در این خصوص دارای حسن نیت به سزایی می باشند. و نیز هنگامی که آسیبی به ایشان می رسد هیچ وقت مثل دیگر مردمان عالم مغموم و محموم نمی گردند و با آرامش خاطر اظهار می دارند مکتوب است، یعنی این پیش آمد از ازل نوشته شده و مقدر و محتوم بوده است. در اروپا بسیاری اشخاص مخصوصاً رجال بسیار مهم و سیاسی طی 25 سال اخیر عقیده داشتند که ایرانیان فرصت را غنیمت شمرده از شکست‌های عظیم ترکان و هرج و مرج و مغلوبیت مداوم و همه جانبه عثمانی و از دست دادن مناطق بزرگ امپراتوری برای استرداد بابل بین النهرین از ترکیه استفاده خواهند نمود و اقدام به جنگ خواهند کرد. ولی من همیشه نظر مخالفی داشته و گفتم که ایرانیان هرگز از جای خود تکان نخواهند خورد، برای آنکه این قوم زندگی و تنعم را مافوق همه چیز می‌داند و خصال جنگی خود را از دست داده است. غرق لذت و شهوت گشته است و عقیده ندارد که در نهضت‌های عظیم و اقدامات سخت و خطیر سودی نصیب آدمی می شود. ایرانیان پرخرج‌ترین مردم جهانند و چنان که متذکر شدم در فکر فردای خود نیستند. هر قدر پول به دستشان برسد قادر به نگهداری آن نیستند و همه را در اندک مدتی خرج می کنند. فی‌المثل شاهنشاه برای یک نفر 50 یا 100 هزار لیر می بخشد و یا اینکه نظیر چنین مبلغی گزافی از جای دیگری برایش می رسد. ولی این همه وجوه را آن شخص در مدتی کمتر از 15 روز خرج می کند. اسباب و اساس لذت می نماید، ملبوسات مجلل و عالی تهیه می کند و همه را به سرعت خرج می نماید بدون اینکه دنباله کار را در نظر بگیرد و یا فکر کند که چقدر این وضعیت دوام خواهد داشت، چنان که اگر کمک‌های تازه‌ای تا 2-3 ماه برایش نرسد آن آقا را می‌بینید که تمام این دارایی را قطعه به قطعه به معرض فروش می‌گذارد. ابتدا شر اسبان را از سر خیش باز می‌کند و به خدمت نوکرهای زائد خاتمه می‌دهد. سپس زنان صیغه و کنیزان و غلامان خود را از دست می‌دهد و بالاخره ملبوسات خیش را به فروش می‌رساند. نظایر این را هزاران بار من به چشم خود دیدم و اما یکی در آن میان سخت شگفت‌انگیز است. خواجه‌ای که مدتی مدید مهتر یعنی فراشباشی خلوت بود و 2 سال تمام مقرب حضور و فعال مایشا و حاکم مطلق و به مانند شاهنشاه ایران به ردخ و فتق امور می پرداخت و بدین طریق قادر به جمع‌آوری ذخایر و خزاین عظیمی بود، ناگهان مغضوب واقع گردید. ولی به هیچ وجه به مال و منال وی دستی دراز نشد. اما هنوز 2 ماه از این حادثه نگذشته بود که خواجه نقدینگی و اعتبارات مالی خود را از دست بداد و ناگزیر به استقراض رهنی گشت و این به دلیل تقوای وی نبود، بلکه ثروت سرشار و مکنت بیشماری به دست آورده بود، ولی همچنان در همان ایام خرج کرده بود. یکی از پسندیده ترین صفات ایرانیان انسانیت و عطوفت آنان نسبت به بیگانگان است. استقبال گرم از خارجیان، حمایت و صیانت آنان و خوشپذیرایی از تمام عالمیان، تساهل حتی نسبت به مذاهب مجعول و کاذب و نفرت آمیز در نظر ایشان، این همه از خصوصیات ممتاز ایرانیان است. اگر روحانیون کشور را که به مانند زعمای مذهبی تمام ممالک دیگر
و شاید بیشتر از نقاط دیگر نسبت به غیر از همکیشان خود دلی آکنده از کینه و غضب دارند استثناء بفرمایید، ایرانیان را در مورد مذهب بسیار نیک فطرت و با مروت خواهید یافت. حتی برای کسانی که مذهب ایشان را پذیرفتند اجازه ترک آیین جدید و رجعت به دین قدیم را می‌دهند و پیشوای مذهبی برای اطمینان اشخاص سند رسمی در این مورد صادر می‌کند و در آن تغییر مذهب دهندگان را مرتد می‌نامد که بزرگترین توهین در میان ایرانیان است. ایرانیان عقیده دارند که دعا و ذکر تمام افراد انسانی نیکو و ثمربخش میباشد و حتی هنگام بیماری و احساس ضروریات دیگر به مقدسین مذاهب مختلف التجا میجویند و این حقیقتی است که من هزاران بار شاهد آن بودم. این نکته را من ناشی از اصول مذهبی آنان نمیدانم، اگرچه هر گونه عبادتی در این مذهب مجاز می باشد. این خصوصیت به نظرم نتیجه اخلاق نرم و ملایم این خلق است که بالطبع مخالف مشاجره و وحشیگری هستند. ایرانیان اگرچه بسیار اسرافکار و تجمل پرست می باشند، ولی مع هذا اشکالی ندارد قبول کنیم که سخت کاهل و تنبل هستند، چون این صفات لازم و ملزوم یکدیگرند. این خلق از کار بیزار است و همین نکته یکی از علل عمده فقر آنان به شمار می رود. در ایران اشخاص تنبل و بیکار را سرگردان می نامند که حالت فاعلی از فعل سر را به این طرف و آن طرف گردانیدن است. زبان فارسی از این کنایات و استعارات بسیار دارد. به عنوان مثال به شخص متکدی میگویند گشنگی میخورد. ایرانیان هرگز با هم جنگ نمی کنند. تمام خشم ایشان در یک چشم به هم زدن به فحش و ناسزا تبدیل می شود و به مانند مردمان ممالک اروپا قهر و غضب شدیدی ندارند. اما یک خصیصه بسیار پسندیده‌ای که دارند آن است که هر اندازه خشمگین باشند، حتی اشخاص فاسق و فاجر نام خدا را همیشه محترم و مقدس می دانند و هیچ وقت به مقام الوهیت حتاکی نمی کنند. در میان این خلق کفر و ناسزا نه اینکه شنیده نمی شود، بلکه چنین چیزی به خیالشان هم خطور نمی کند. اروپاییان هنگام خشم و غضب به انکار خداوند می پردازند و این امر برای ایرانیان غیر قابل تصور است. اما این خصلتشان ناپسند است که مدام در سر هر ساعتی اسم مقدس خدا را بی خود و بی جهت در زبان می آورند. قسمهای عادی ایرانیان عبارت است از والا، بلا، تالا، به ارواح انبیا، به ارواح اموات، چنان که رومیان به ارواح زندگان سوگند یاد می کردند. سپاهیان و درباریان معمولاً به سر مبارک شاهنشاه قسم یاد می کنند و این سوگند برایشان بیشتر غیر قابل نقض است. جملات تاییدی معمولی چشم و سر می باشد. ایرانیان دو خصلت ناپسندیده دیگر هم دارند که معمولاً بسیار رواج دارد. یکی حمد و ستایش مدام و متوالی خداوند و ذکر فضائل و کمالات الهی، دیگری سب و لعن و فحاشی و رکاکت است. در سفر و حضر، در خانه و خیابان، هنگامی که به دنبال کارهای خود می روند و یا مشغول گردش می باشند، مدام از دهانشان جملات حمد و سپاه و دعا و ذکر جاری می باشد، از قبیل الله اکبر، الحمدلله، یا رحمان، یا رحیم، یا رب العالمین، یا الله ربی اغفرلی. هنگامی که دست به کوچکترین کاری میزنند میگویند بسم الله الرحمن الرحیم. محال است که درباره کاری صحبت کنند و انشالله نگویند. خلاصه این خلق در سپاس و ستایش خداوند مواظبت تامی دارد، ولی در عین حال از همان دهانهایی که دعا و ذکر الهی مدام جاری است، هزاران فحش رکیک و غبی نیز همچون سیل جریان دارد. تمام اعیان و اشراف و کلیه بزرگان و متشخصین هم آلوده به این عیب زشت هستند. تمام تنبیهات و توبیخات، فحاشی و حتاکی این قوم مرکب از آن قسمت از اعضای بدن است که عفت قلم اجازه ذکر آنها را نمی دهد. هنگام ناسزا گفتن زنان یکدیگر را نام می برند، در صورتی که اصلا آنها را ندیدند و نشنیدند.
زنان نیز به مانند مردان می باشند. بعد از آن که از گفتن جملات رکیک مزبور فراغت یافتند، آنگاه یکدیگر را بدین ترتیب در معرض عتاب و خطاب قرار می دهند: لامذهب، کافر، جهود، مسیحی. سگ مسیحیان بهتر از تو است. صدقه سگ فرنگیان شوی. به طوری که متذکر شدم در میان رجال و بزرگان و اعیان و اشراف نیز این جملات رکیک بسیار رد و بدل می شود، اما از حیث ضعف و شدت و عمومیت متفاوت می باشد. ولی بایستی اذعان کرد که عامه مردم کاملا آلوده به این زشتی ها می باشند. در یکی از ملاقات اولیه خود با خانسالار شاهنشاه به سال 1666 که دربار ایرانی در هیرکانی، ایالات جنوبی دریای خزر اقامت داشت، مشاهده کردم که یک شخصیت محترمی برای مذاکره در خصوص امری وارد حضور مشارع الیه گشت. خانسالار خطاب به تازه وارد اظهار داشت: به صدر اعظم مراجعه کنید، قبلا هم شما را به حضور وی هدایت کرده بودم. شخصیت مزبور با کمال خضوع در پاسخ گفت: قربان، خدمت ایشان شرفیاب شده بودم، ولی فرمودند که مربوط به حضرت عالی است. خانسالار همایونی در جواب اظهار داشت: گوه می‌خورد. از اینکه خانسالار به صدر اعظم چنین گفت، من سخت دچار شگفتی شدم، چون که نسبت خوردن مدفوع به نخست وزیر مملکت قابل تأمل بود. هنوز این فقط عیوبات خیلی کوچک از این جماعت است. این قوم مزور و فریبکار و اعظم چاپلوسان جهان در مجامله بی نهایت طریق دناعت و وقاحت می سپرد. در تملق ید طولایی دارند و اگر در چاپلوسی اندکی بی آزرم می باشند، در عوض با مهارت و صنعت خاصی مقصود خود را به طرف القا و تلقین می کنند. برای مثال اظهار می دارند آنچه بر زبانشان می گذرد عین مطلبی است که در دل دارند و در این مورد سوگند یاد می کنند. ولی به محض این که از این ملاطفت که برای جلب نفع و یا نظر دیگر صورت گرفته لحظه‌ای می گذرد، مشاهده می شود که تمام این تعارفات یا به اصطلاح خودشان تواضعات مطلقاً عاری از حقیقت و دور از صحت بوده است. دقت دارند هنگامی به مدح و تعریف از شخصیت مورد نظر بپردازند که آن شخص از جایی خارج شود و از جلوی آنها بگذرد تا تمجید به گوش ممدوح برسد و بدین طریق هیچ چیزی فوت نشود. ولی طوری به تعریف آغاز می کنند که کاملا طبیعی جلوه‌گر شود و به هیچ وجه تملق وانمود نگردد. ایرانیان که تا خرخره در لجنزار رذایل مزبور فرو رفتند بسیار دروغگو می باشند، چنان که برای کوچکترین نفعی سوگند می خورند و کسب می ورزند و می گریند. در حقه و حیله همیشه فرصت را غنیمت می شمارند. در خدمات و تعهدات خود فاقد صمیمیت و در تجارت به هیچ وجه حسن نیت ندارند. در معامله با مهارت خاصی طرف را همیشه گول می زنند و فریب می دهند. حریص مال و منال، طالب افتخارات پوچ و احترام و شهرت می باشند و در این راه از توسل به هر وسیله خودداری نمی کنند. چون فاقد تقوای حقیقی هستند، سعی دارند تظاهر به تقوا کنند. بدین طریق هم خود را بفریبند و هم در ضمن به مطامع و شهوات و افتخارات پوچ بهتری توفیق یابند. تزویر و ریا شعار و وقار دائمی این قوم است. برای اجتناب از نجاست جسمانی از قبیل تماس و برخورد با یک نفر متدین به مذهب دیگر، هنگام عبور از راه و یا پذیرایی در موقع باران از معتقدین ادیان غیر مسلمان، یک فرسنگ راه خود را منحرف می کنند. چون پوشاک باران دیده غیر مسلمان مردار است و با هر چیزی اعم از اساسی و اشخاص تماس یابد موجب نجاست آن می شود. روش و رفتار ایرانیان متین است. دعا و ذکر و غسل و طهارت خود را در اوقات معین با زود مرتب انجام می دهند. مدام با عباراتی بلیغ و روحانی و جملاتی فصیح و ادبی و پرحرارت
و ایمانی علل ظاهر قلبی از عظمت خداوند و عزت و شرافت دم میزنند و سخت تظاهر میکنند. اگرچه ایرانیان بالطبع متمایل به انسانیت، مهمان نواز، بخشنده و بخشایشگر، بی‌علاقه به دنیا می باشند، ولی معاذا سعی بلیغی مبذول می دارند که خیلی بیشتر از آنچه هستند خود را خوبتر جلوه بدهند. اگر کسی به ظاهر این قوم را قضاوت کند و در این مورد به همان مشاهدات عادی و دید و بازدید صادق قناعت ورزد، آنها را بهترین مردم عالم خواهد یافت. ولی اگر یک نفر از نزدیک با ایشان تماس یابد و وارد امور بشود، تقوای واقعی این قوم را اندک خواهد یافت و اکثریت اینان به قول حضرت مسیح مقابر سفید کرده هستند، یعنی زنگیان رومی صفتی هستند. جوانان فقط در 20 سالگی می توانند وارد اجتماع بشوند، مگر اینکه زودتر برایشان زن بگیرند. در این صورت از اختیار اولیای خود آزاد می گردند و در زندگی مختار می شوند. مقصود من از زن گرفتن ازدواج رسمی و قانونی است، وگرنه از 16 و 17 سالگی برای جوانان در صورت احساس اشتیاق زنی را صیقه می کنند. جوانان ایرانی هنگام ورود به اجتماع هوشیار، درستکار، مؤدب و معقول، آزرمجو، کم حرف، متین، دقیق و در گفتار و کردار پاک و منزه می باشند. ولی اکثرشان به سرعت رو به فساد می گرایند. تجمل آنها را مجذوب می سازد و چون فاقد ثروت و مکنت لازم برای تأمین تجملات خیش می باشند و وسایل شرافتمندانه‌ای جهت راه انداختن زندگانی پرشکوه و جلال در دسترس خیش ندارند، لذا متوسل به وسایل پستی که بسیار سهل و به هیچ وجه خارج از دسترس نیست می گردند. رسم سخن گفتن ایرانیان بسیار مهرآمیز و نغز و نرم می باشد. هنگام پذیرایی با یک حالت جذابی به تازه واردین می گویند خوش آمدی، یعنی خیر مقدم عرض می کنم، صفا آوردی، حضور شما موجب صفای ماست، جای شما خالی بود، مسند معهود شما در منزل بنده خالی بود، یعنی شخصی حضور نداشت که در غیبت شما جای شما را بگیرد. باز هم یک بار دیگر می گویم که ایرانیان به طور قطع و یقین مهربانترین خلایق جهان می باشند. دارای اطوار و حرکات بسیار گیرا و بسیار جذاب، صاحب اندیشه و افکار پرنرمش، خیلی شیرین زبان و در گفتار خود بسیار دقیقند. چنان که محال است داستانی بسرایند و یا سخنی بر زبان آرند که موجب تعلم و تأثر خاطر مخاطب باشد و احیانا اگر مجبور به باز گفتن خبر ناگوار و حکایت حادثه شومی باشند، با تمهید مقدمات و پیچ و خم مخصوص آن را بیان می کنند. فی المثل اگر بخواهند خبر مرگ کسی را بازگویند، اظهار می دارند عمر خود را به شما بخشید، یعنی سهم حیات خود را تقدیم به شما کرد. ممکن بود که سالیان دراز زندگی کند، ولی از فرط محبتی که به شما داشت بقیه عمر خیش را به زندگانی شما افزود. هنگام سوگواری و عرض تسلیت چنین اظهار ادب می کنند و می گویند سر شما سلامت، شما سرسبز و سالم باشید. یعنی زندگی شخص شما در نظر من به قدری عزیز است که در صورتی که شما زنده باشید ولو هر کس بمیرد برایم حائز اهمیت نخواهد بود. حضور و صحت شما برای من کافی است. یکی از آداب بیان ایرانیان آن است که همیشه هنگام گفتار خواه از خیشتن صحبت کنند و خواه از دیگران به سوم شخص یعنی مفرد غایب اکتفا می کنند، تقریباً به شیوه زبان آلمانی. با وجود کمال ادب و تربیت این مردمان هیچ کاری را از روی فتوت انجام نمی دهند و این فضیلتی است که می توان گفت در مشرق زمین مجهول می باشد، چون نفوس و سرنوشت انسانی در این قسمت از جهان بنده یک قدرت قاهره مطلق و محض استبدادی است. لذا افکار و قلوب نیز برده می باشند. در این سرزمین جز به منظور کسب نفع شخصی هیچ کاری نمی کنند. یعنی هرچه انجام می دهند یا به امید و نوید است و یا از بیم و ترس.
اینان به سختی میتوانند تصور کنند که کشورهایی در روی زمین وجود دارد که در آنجاها اشخاص به طیب خاطر با تقوای محض به خاطر ذات فضیلت و بدون چشم داشت خدماتی انجام میدهند و کارهایی میکنند. در میان این خلایق قضیه کاملا معکوس است. اخاذند و پیشاپیش از همه کس اجر میگیرند. محال از تقاضایی بدون یک تقدیمی در دست از ایشان به عمل آید و حتی در این مورد ضرب المثلی دارند که میگوید از پیش قاضی همچنان برمیگردند که رفتند، یعنی اگر دست خالی به دادسرا بروند دست خالی باز خواهند گشت. نادارترین و تیر بخترین افراد هم هنگام عرض و تقاضا در حضور بزرگان موظف به تقدیم یک هدیه‌ای می باشند و زمامداران طراز اول کشور از قبول هر گونه تحفه‌ای حتی میوه و جوجه و بره خودداری نمی کنند. این عادت کلی و عمومی سراسر مشرق زمین و شاید یکی از قدیمی ترین عادات عالم است، چون مردمان اروپا این رسم را سخت پست و خلاف شرافت می شمارند. عادت ایرانیانی که مشغول داد و ستد و معامله و تجارت یا در خدمات دولتی می باشند آن است که بعد از گرد آوردن مبلغی پول ابتدا به فکر تهیه خانه برای خود می افتند و هرگز عمارت ساخته و پرداخته خریداری نمی کنند، بلکه یک ساختمانی مطابق احتیاجات لازم می سازند و در این مورد ضرب المثلی دارند: خانه ساخته و پرداخته برای خانواده بیشتر از لباس دوخته و حاضر برای بدن مناسب نیست. در ایران افراد معدودی در خانه‌های اجاره‌ای سکونت دارند. نادارترین افراد معمولاً مالک منزل مسکونی خیش می باشند. این موضوع ناشی از دو مسئله است. نخست آنکه ایرانیان نبوغ خود را بالطبع در تجارت به کار انداخته‌اند، یعنی چون روح سوداگری ندارند پول خود را با خرید ملک و زمین راکد می سازند. دوم اینکه مذهب ایشان آیین اسلام از قرض دادن با سود، رباخواری، ممانعت به عمل آورده است. به همین جهت همه کس از پرداخت مال الاجاره اجتناب می کند و چون از به کار انداختن پول خیش بی اطلاع است اقدام به خرید اماکن و املاک می نماید. عناوین در مشرق زمین به هیچ وجه مطابق اصل و نسب یا مقام و منزلت اشخاص نمی باشد. هر کسی می تواند هر گونه عنوان شامخی را به نام خود ببندد. فی المثل خان، سلطان یا شاه خوانده شود. کمترین نوکران به مانند دیگران این عناوین را برای خود انتخاب و اختیار می کنند. این قبیل عناوین مطلقاً فاقد معنی است. یک نکته عجیب و غریب برای اروپاییان آن است که ایرانیان به داشتن عنوان بندگی و بردگی افتخار می کنند. البته مقصود من اشخاص درباری و افراد شاغل مقامات عالیه دولتی می باشد. این گروه به داشتن عنوان غلامی شاه و یا انبیا و ائمه افتخار می ورزند. فی المثل شاه قلی خان، عباس قلی، طهماسب قلی، نادر قلی، محمد قلی خان، ابراهیم قلی خان. این قبیل عناوین معمولاً به شاغلین مقامات عالیه و یا طالبین این مناصب اختصاص دارد. لطفاً در کامنت ها بنویسید که از نظر شما کدام یک از خصوصیات پسندیده یا ناپسند آن روزگاران هنوز در جامعه ما رواج دارد. از آنکه ویدیو را لایک و همرسانی می کنید سپاسگزارم.